خیلی خوب. سلام دوستان، من یاسین اومدیم 100 دستفرین و یاسین سلام. خوبی؟ خب اینم آتیشمونه. یاسین رو میبینین در کادر آشپزی. یاسین چه کار میکنی یاسین؟ مشکی ندرست کنم. چی؟ غذا درست کنم یاره. غذا درست میکنی؟ غذا با دستان کثیف. نه کثیف نیست، انشالله کثیف نباشه. قارچ داریم، گوجه داریم، مرغ داریم، نمک، فلفل، روغن، آتیش برای آب جوش، چوب، چاقو، قاشق، کبریت. آره همه چی به راهه. خب من میز رو چیدم با ویو یاسین. کم کم میچینیم تا به یک میز ایدئال برسیم. گشنمونه. یاسین گشنشه ولی من گشنم نیست. خودت گفتی غذا نمیخورم، بریم بالا غذا بخوریم. بالا نه، سد اسفراین خوشگل زیبا. خب این قاشقمونو میذاریم اینجا، چاقونو میذاریم اینجا. اشغال به راه. هزینه بی هزینه اینجا ما با کمترین هزینه های ممکن. تخت گوشتم آوردیم ولی خب یاسین به روش سنتی کارو جمع کرد. خب سلطانو بذاریم اینجا. پلاستیکه. خب یه 2 نفره میایم اینطوریه با این ویو زیبا. یاسین روغن هم توش برید. با موتور اومدی. موتور اون چیه؟ کلیک زیبا. آشپزی در طبیعت زیبا 100 دست فراین. انشالله فردا پس فردا میریم واسه تو ماهیگیری هم میکنیم. بس خب یک چیزی میخوام بذارم روش. هیچی نداری؟ تخت گوشه داغ میشه؟ آره یاسین چیزم بذار. چی؟ اون چیزه کتریه. چی؟ برای درش هیچ فکری نداریم چون هیچی این چوبا میتونیم بزنیم روش. نه خیلی کثیفن این چوبا. کثیفه چی هن؟ دیوونه کثیفن. انشالله از سریه های بعد با امکانات پیشرفته تر میاییم. چوبمون بس میشه مگه نه؟ آره چوب بس. اینو واسه یه کافی بذاری یه جایی جوش بیاد. اون تیکه رو چوب بریز آتیش کن. میز داری که میز اینجا این تخته رو اینجا پیدا کردیم میز خودم. لطفاً چنل رو ساب کنین، لایک کنین، کامنت بذارین برای ویدیوهای بیشتر و انرژی های خوب مثبت. از این ویدیوهای زیبا واسه تون بیشتر بذاریم، انرژی بگیریم. با یاسین چوس
مخمه گفتی لاغه من لباس خوب میپوشیدم دکمه هم همه بازه تیشرت اون باز کثیف میشه چنده اون تیشرت بریده خوب تو لاخات دیگه نکن چون نده یاسین دور اون کندیشنر میزنه این آخر سر میخوریم دیگه دیوونه یکم نگاه برید کم نه روش نه یاسین نکن آب نریز آب خوردن نداریم ما 2 لیوان بیشتر لازم نداریم که اینا رو اگه کار کنی برید خانم جا بری خوبه نگاه هم بغل همینجا هم روش خب آب نبره بی نوشابه بشیم برای اینجا نوشابه همونو ببریم بندازیم توی سد زیبامون همیشه نوشابه رو ببره نوشابه درست میکنم باشه سعی میکنم نوشابه ها رو آب نبرم اومدیم لب سد پیش آب به به چه آبی چه طبیعتی چه خنکه بذار یه فکری واسه اینا بکشم